به یاد کارو کاراپت درزریان با نام ادبی کارو متولد 16 آبان 1360 در روستای حاجی آباد ملایر در گذشته 27 تیر 1386 در کالیفرنیا نویسنده و شاعر ارمنی تبار بود. کاراپت درزریان در بروجرد و عراق نیز زندگی کرد. کارو از نسل نخست شاعران نیمایی است. ویگن برادرش رابطه بسیار صمیمانه ای با او داشت. کارو در چهارشنبه 18 ژوئیه 2007 برابر با 27 تیر 1386 در آسایشگاهی به نام دهکده مریم در ایالت کالیفرنیا دیده از جهان فروبست. پیکرش را پس از یک هفته نگهداری در سردخانه در روز چهارشنبه 25 ژوئیه در گورستان کلندیل به خاک سپردند. سروده‌های کارو انتقادی و بازتاب حقایق تلخ زندگی انسان است. مسائلی از جمله فقر، ظلم و جنایت در جوامع جایگاه ویژه‌ای در آثار وی دارد. علاوه بر آن، کارو با احساسی سرشار خالق قطعات و اشعار زیبای عاشقان است. عشق انسانی نیز بخش قابل توجهی از آثار او را تشکیل می دهد. جسارت بیان حقایق با احساسی سرشار و با زبانی که برای توده مردم قابل فهم است و انتخاب موضوعات پر مخاطب و مورد توجه نسل جوان از عواملی است که آثار کارو را مورد اقبال عموم قرار می دهد. وی چهره آشتی دهنده بخش بزرگی از جامعه جوان ایرانی با ادبیات است. نامش در دفتر فرهنگ و هنر این سرزمین جاودان باد. هذیان یک مسلول همراه باد از نشیب و از فراز کوهساران، از سکوت شاخه های سرفراز بیشزاران، از خروش نغمه سوز و ناله ساز آبشاران، از زمین، از آسمان، از ابر و مه، از باد و باران، از مزار بی کسی گمگشته در موج مزاران، می خراشد قلب صاحب مرده ای را سوز سازی، ساز نه دردی، فقانی، نالهی، اشک نیازی، مرغ حیران گشته ای در دامن شب میزند پر، میزند پر بر در و دیوار ظلمت میزند سر، ناله میپیچد به دامان سکوت مرگ گستر، این منم فرزند مسلول تو، مادر باز کن در، باز کن در، باز کن تا بینمت یک بار دیگر، چرخ گردون زاسمان کوبیده انسان بر زمینم، آسمان قبر هزاران ناله کنده بر جبینم، تارقم گسترده پرده روی چشم نازنینم، خون شده از بس که مالیدم به دیده آستینم، کوب کو پیچیده دنبال تو فریاد حزینم، اشک من در وادی آوارگان آواره گشته، درد جانسوز مرا بیچارگی ها چاره گشته، سینم از دست این تک صرفه ها صد باره گشته، بر سر شوریده جز مهر تو سودایی ندارم، غیر آغوش تو دیگر در جهان جایی ندارم، باز کن مادر، ببین از باده خون مستم آخر، خشک شد یخ بست بر دامان حلقه دستم آخر، آخر ای مادر، زمانی من جوانی شاد بودم، سر به سر دنیا اگر غم بود من فریاد بودم، هرچه دل میخواست در انجام آن آزاد بودم، صید من بودند محرویان و من صیاد بودم، بحر صدها دختر شیرین صفت فرهاد بودم، درد سینه آتشم زد، اشک‌تر شد پیکر من، لاله گون شد سر به سر از خون سینه بستر من، خاک گور زندگی شد در به در خاکستر من، پاره شد در چنگ سرفه پرده در پرده گلویم، و
چه دانی سل چه ها کرده است با من، من چه گویم؟ هم نفس با مرگم و دنیا مرا از یاد برده، ناله ای هستم کنون در چنگ یک فریاد مرده. این زمان دیگر برای هر کسی مردی عجیبم، از آستان دوستان مطرود و در هر جا غریبم. غیر طعن و لعن مردم نیست ای مادر نصیبم، زیورم پشتم خمیده گونه هایم گود زیبم. ناله محزون حبیبم، لخته های خون طبیبم. کشته شد، تاریک شد، نابود شد روز جوانم، ناله شد، افسوس شد، فریاد ماتم سوز جانم. داستانها دارد از بیداد سل سوز نهانم، خواهی ار جویا شوی از این دل غمدیده من، بین چسان خون می چکد از دامنش بر دیده من. وه زبانم لال، این خون دل افسرده حالم. گر که شیر توست مادر، بیگناهم، کن حلالم. آسمان ای آسمان، مشکن چنین بال و پرم را، بال و پر دیگر چرا ویران که کردی پیکرم را. بس که بر سنگ مزار عمر کوبیدی سرم را، باری امشب فرصتی ده تا ببینم مادرم را. سر به بالینش نهم، گویم کلام آخرم را، گویمش مادر چه سنگین بود این باری که بردم، خون چرا قیمی کنم مادر، مگر خون که خوردم. صرفه ها تک صرفه ها، قلبم تبه شد، مردم. بس کن این آخر، خدا را، جان من بر لب رسیده، آفتاب عمر رفته، روز رفته، شب رسیده. زیران سنگ سیه گسترده مادر رخت خوابم، صرفه ها محض خدا، خاموش میخواهم بخوابم. عشقها ای خاطرات، ای آرزوهای جوانی، اشکها فریادها ای نغمه های زندگانی، سوزها افسانه ها ای ناله های آسمانی. دستتان را می فشارم با دو دست استخوانی، آخر امشب ره سپارم سوی خواب جاودانی. هر چه کردم یا نکردم، هر چه بودم در گذشته، گرچه پود از تار دل، تار دل از پودم گسسته، عذر می خواهم کنون و با تنی در هم شکسته، می خزم با سینه تا دامان یارم را بگیرم. آرزو دارم که زیر پای دلدارم بمیرم، تا لباس عقد خود پیچد به دور پیکر من، تا نبیند بی کفن فرزند خود را مادر من. پرسه می زد سرگران بر دیدگان تار خوابش، تا سحر نالید و خون قی کرد توی رخت خوابش. تشنه لب فریاد زد، شاید کسی گوید جوابش، قایقی از استخوان، خون دل شوریده آبش. ساحل مرگ سیه منزلگه عهد شبابش، بسترش دریای خونی، خفته موج و ته نشسته، دستهایش چون دو پاروی کج و درهم شکسته، پیکر خونین او چون زورقی پارو شکسته. میخورد پارو به آب و میرود قایق به ساحل، تا رساند لاشه مسلول بی کس را به منزل. آخرین فریاد او از دامن دل میکشد بر، این منم، فرزند مسلول تو مادر، باز کن در، باز کن، از پا فتادم، آخ مادر، مادر.